با نیای 4 آخرین رابط کاربری سامسونگ سوار بر اندروید 12 چند وقت پیش عرضه شد که شروعش با گوشی های سری S21 سامسونگ و Z Fold و Z Flip بود و اما حالا به سری های A سامسونگ رسیده. توی کامنت ها به من بگید که اگر این آپدیت رو دریافت کردید مدل گوشیتون چیه؟ مدل گوشیتون رو توی کامنت ها بنویسید. من زیزه سلمی هستم و خوشحالم میکنید. قبل از اینکه برید سراغ ویدیو صفحه منو حتما سابسکرایب و فالو داشته باشین که ویدیوهای بیشتری از من ببینید. توی این ویدیو میخوایم یک کوچولو راجع به تغییراتی که وانیای 4 داشته صحبت بکنیم، اما بحث اصلی تغییراتیه که توی اپلیکیشن گود لاک ما داریم. اولین تغییر عمده و چشمگیری که وانیای 4 داشته کالر پلته. گزینه به اسم کالر پلت اضافه شده که چیکار میکنه؟ میاد بر اساس بک‌گراندی که شما برای گوشیتون انتخاب میکنید تم گوشیتون رو کلن تغییر میده که این باعث میشه خیلی خاص و یونیک و یه مدل جدید و متفاوتی در واقع توی بخش بصری گوشیتون مشاهده کنید شما. بخش بعدی ویجت ها هستن که بیشترین تغییرات رو داشتن و حالت شخصی سازی بیشتری رو بهتون نسبت به قبل میده. هر کدوم رو که دوست داشته باشین میتونین انتخاب بکنین. مثلا بریم سراغ ساعت. شما میتونید دو تا شهر مختلف ساعتش رو انتخاب بکنید و حتی حالت دارک بودن و روشن بودنش هم انتخاب بکنید که هر کدومش چه حالتی باشه. وانیای 4 رو بخش دارک مود خیلی اهمیت داده که حالا جلوتر بهش میپردازیم. مثلا یه گزینه‌ای به اسم اکسترا دیم اضافه کردن که خیلی کاربردیه و برای من خیلی جذاب بود و حتی این حالت دارک مود رو روی تمامی اپ‌ها هم اعمالش کردن. حالت مولتی تاسکینگش خیلی بهتر شده، به این معنی که زمانی که شما از دو تا اپلیکیشن مختلف همزمان دارید استفاده می‌کنید میتونید یکی از اون‌ها رو انتخاب بکنید، سایزش رو بزرگ و کوچیک کنید و هر کجای تصویر که دلتون می‌خواد اون اپ رو بذارید. بخش ایموجی و استیکر و گیف ها همه توی یک آیکون گذاشته شده و یه چیز جالبی که اضافه کردن اینه که شما میتونید ایموجی کاستوم کنید، مثلا دو تا سه تا ایموجی رو با هم ادغام کنید و یه تصویر خیلی جذابی رو بهتون میده. تو بخش دوربین علاوه بر تغییرات ظاهری که داشته امکان استفاده کردن یه سری قابلیت ها رو ساده تر کردن. مثلا زمانی که شما روی حالت عکس هستین اگر دستتون رو نگه دارید و سوایپ کنید میره روی حالت فیلم برداری. در کنار همه این تغییرات تو بخش امنیت یه قدم خیلی جذاب برداشته. اونم این هستش که زمانی که هر اپلیکیشنی بخواد از دوربین و میکروفون شما استفاده کنه اون بالا بهتون سریعا یه نوتیفیکیشن میده که به رنگ سبز رنگه و شما میتونید واردش بشید و ببینید که چه اپلیکیشنی داره از دوربین و یا میکروفون شما استفاده میکنه و همون لحظه میتونید متوقفش کنید. در نهایت توی وانیای 4 ما شاهد تغییرات ریز و درشتی هستیم که تو بخش بصریش اتفاق افتاده و به نظرم توی این دو ماهی که من آپدیت کردم همه چیز خیلی تینتر و ظریفتر و جذابتر شده از صداها تا جلوه ها و افکت های بصریش. اما حالا بریم سراغ اپلیکیشن گود لاک که رابط کاربری رو میتونید یه نمه بیشتر شخصی سازیش کنید. وارد اپلیکیشن که بشید کلی بخش مختلف داره که بیا دونه دونه با هم بررسی بکنیم. اولیش لاک استار. آنش میکنم و میریم سراغ گزینه ادیت پورتریت لاک اسکرین. از اینجا میتونید تمامی این گزینه‌هایی که در واقع روی لاک اسکرینتون هستش تغییر بدید. اینکه مثلا نمایش ساعت کجا باشه، نمایش نوتیف ها رو کجا بذارید، بک‌گراند رو میتونید تغییر بدید متناسب با سلیقه خودتون، چه حالا از بخش گالری چه از خود در واقع پیش‌فرض هایی که خودش داره، هر کدوم از اینا رو که دوست داشته باشید میتونید انتخاب بکنید. از قسمت کلاک میتونید نمایش ساعت رو تغییر بدید که خیلی زیاده و قطعاً متناسب با سلیقه خودتون رو میتونید توش انتخاب بکنید. اگر همون گزینه‌ای که میخواید کلاً ما بین اینها نبود میتونید خودتون اضافه کنید. میریم سراغ گزینه بعدی که ادیت لندسکیپ لاک اسکرینه که لاک اسکرینتون رو در واقع به شکل لندسکیپ یا افقی میتونید تنظیم بکنید و همون تنظیماتی که در واقع اون سمت هست میتونید این بر هم داشته باشید و اعمال کنید. گزینه آخر که آیتمه میتونید بهش بگید که چه چیزهایی رو بهتون توی لاک اسکرین نمایش بده. مثلا استاتوس بارتون باشه، چه میدونم لاک آیکونتون نمایش داده بشه و هر کدومش رو که نخواید میتونید بردارید یا اضافه کنید. بریم سراغ گزینه بعدی کویک استار که یه ظاهر خیلی جذابی رو میتونید برای کویک پنلتون انتخاب بکنید که این بخشش خیلی برای من جذاب بود. حالا مثلا فکر کنید که من رنگ صورتیش رو انتخاب میکنم که خیلی هم علاقه من نیستم به رنگ صورتی، ولی خیلی خوشگلش میکنه و ترکیب رنگ میده. نگاه کنید مثلا توی نوتیفیکیشن بار در واقع صورتیه و اون بالا
کویک پنله به رنگ سبز اومده. حالا مثلا یه گزینه دیگه انتخاب بکنید آبیش، مثلا آبی باز ترکیب کرمه اگه اشتباه نکنم. کلا رنگ بندی خیلی جذابی داره. یه گزینه کارآمدی که این قسمت داره ویزیبیلیتی آف ایندیکیتور آیکونز، که اون آیکون هایی که اون بالا بهتون نمایش داده میشه رو شما میتونید براش مشخص بکنید که چیا رو بهتون نمایش بده چیا رو نده. مثلا آلارم رو نمایش نده، ولوم رو نمایش نده یا بده، چه میدونم وای فای، بلوتوس، لوکیشن و همه اینها رو خودتون میتونید انتخاب بکنید. خیلی جذاب میشه اگه ظاهرش رو نگاه کنید دیگه اون بالا شلوغ نیست و خیلی در واقع همه چی خلوت میشه. بریم سراغ کلاک سیتینگش که میتونید براش تعریف بکنید که آیا اون AM و PM رو کنار ساعت بهتون نمایش بده یا نه، و میتونید حتی جای ساعت رو هم تغییر بدید، سمت چپ قرار بگیره سمت راست باشه یا کلا هم مثلا نمایش نده هاید باشه. بریم سراغ گزینه بعدی کلاک فیس که هم برای اولویز آن دیسپلی هم لاک اسکرین میتونید یک نمایش ساعت کاملا شخصی سازی شده رو داشته باشید. تو قسمت فیسش که خودش کلی در واقع به صورت پیش فرض یک سری از نمایش ساعت‌ها رو گذاشته، اما اگر بخواید خودتون بسازید وارد مای کلاک میشید. اینجا میتونید انتخاب بکنید که ساعتتون اگر میخواید به شکل آنالوگ نمایش داده بشه یا دیجیتال، این دیگه بسته به سلیقه خودتونه، یک کدوم از این گزینه‌ها رو انتخاب میکنید. اگه میخواید کنار ساعت تاریخ نمایش داده بشه میتونید تاریخ هم اضافه کنید، جاش رو تغییر بدید، رنگش رو، تکسش رو، و میتونید حتی یه تکس اضافه بکنید اگر دوست دارید که کنار ساعتتون یک در واقع تکسی همیشگی باشه. میتونید تکس انتخاب بکنید، رنگش رو تغییر بدید، عکس اضافه کنید یا گیفی که دوست دارید نمایش داده بشه. کلی در واقع از این آپشن ها داره که کاملا متناسب با سلیقه خودتون رنگ بندیش و تکس و همه اینها رو میتونید تغییر بدید. بریم سراغ نوستار رو ببینیم اینجا چیا بهمون میده. شما میتونید ظاهر نویگیشن بارتون رو تغییر بدید. خیلی آیکونای جذابی براش گذاشتم و من از این گربه خیلی خوشم اومد. برای بکش اینجوری گربه داره جامپ میزنه، اون یکی هوم هم خابیده. برای اون گزینه آخرم که اپلیکیشن های اخیر رو بهتون نمایش میده اینجوری دست گربه رو گذاشته، خیلی بانمکه، من خوشم اومد. بریم سراغ بعدی هوم آپ که به نوعی میشه گفتش که ظاهر اپ ها این که در کنار هم چطوری قرار بگیرن با چه فاصله ای قرار بگیرن در واقع گریدش رو میتونید تغییر بدید، براش سایزش رو انتخاب بکنید که نسبتشون چطوری بشه اپلیکیشن ها نسبت به هم دیگه. یه گزینه اینجا داره به اسم background blur control که میزان اون بلارنس یا همون مثلا فلو بودن بک‌گراندی که انتخاب کردین رو میتونید تغییر بدید شدتش رو. گزینه بعدی که باز هم به بک‌گراندتون مرتبطه background color controlه. چی کار میکنه؟ شما در واقع یکی از رنگ‌هایی که دوست دارید، یه تمی رو دوست دارید و اون رو میاد اون رنگی که انتخاب میکنید اعمال میکنه روی کل بک‌گراندتون. البته به شکل در واقع حاله‌ایه ها، یعنی نه اینکه مثلا بنفش رو انتخاب بکنید کلا بنفشه، اما یه تم بنفش میندازه روی بک‌گراندتون. از قسمت فولدر میتونید ظاهر فولدرهاتون رو که میخواید به چه شکل باشه، حواشیش مثلا حالت اینجوری گرد باشه یا نه نکتیز باشه، که اینو میتونید تغییر بدید. رنگش هم میتونید انتخاب بکنید. این گزینش هم به نظر من خیلی میتونه جذاب باشه، تاسک چینجر، که در واقع اون اپ های اخیرتون رو میتونید ظاهرش رو تغییر بدید که به چه شکل نمایش داده بشه، به صورت لیستی باشه، گرید باشه، استک باشه و اینطوری. خیلی جالبه. خب حالا بریم سراغ کیس کافه که یه شخصی سازی میتونید روی کیبوردتون داشته باشید. مثلا یکی از حرفای کیبورد رو انتخاب میکنم و میتونم سایزش رو تغییر بدم که به چه اندازه روی کیبوردم نمایش داده بشه. نمیدونم چقدر کار آمده این کار، ولی خب فقط دارم اعمال میکنم که شما ببینید. مثلا یکی دیگه از کارهایی که میتونید توی این شخصی سازی کیبورد داشته باشین اینه که یه استیکری که خیلی استفاده میکنید رو بذارید مابین این حروف کیبورد ها. یکی دیگه از کارهایی که میتونین بکنین اینه که تم کلی کیبورد رو تغییر بدین، افکتش رو تغییر بدین زمانی که دارید تایپ میکنید با چه افکتی اتفاق بیفته. یه گزینه هم به اسم تاچ ساوند داره که میتونید صدایی که دوست دارید برای کیبوردتون زمانی که تایپ میکنین انتخاب بکنید. و حالا بریم سراغ واندرلند. اینجا میتونید یه شخصی سازی روی در واقع والپیپری که انتخاب میکنین داشته باشین. مثلا حالا این گربه رو من انتخاب میکنم
چه میدونم هر کدومشو که نخوام میتونم پاک کنم، بعد نگاه کنیم مثلا فقط چشمش موند، یا مثلا بریم سراغ یه عکس دیگه که جزئیات بیشتری داره، هر کدوم از اینا رو میتونم اضافه کنم، چه میدونم پاک کنم، یا اینکه یه دونه تکس اضافه بکنم اگر بخوام تکسی روی والپیپرم نمایش داده بشه با چه رنگی، با چه در واقع فونتی. و اینا هم جزء جذابیت هاییه که توی در واقع این بخش بهتون میده. بریم سراغ نایس کچ. سری دسترسی های جالبی بهمون میده. مثلا یه سری از اپلیکیشن ها ممکنه صدای موبایل شما رو تغییر بدن، اینا رو میاد بهتون میگه، یا اینکه چه اپلیکیشن هایی بهتون تبلیغ نمایش میده. تو بخش 100 اپریشن هم امکانات جالبی بهمون میده، پهنا و ارتفاع و اینکه دقیقاً محل قرارگیریش کجا باشه، همه اینها قابل تنظیمه. میتونید کاملا براش مشخص بکنید که دست چپ یا راستتون کجای تصویر قرار بگیره، یک در واقع اکشنی، یک اتفاقی صورت بگیره. مثلا بک، دکمه بک گوشی رو یک جایی از صفحه موبایلتون قرار بدید و از این دسته کارها. و اما بریم سراغ گزینه آخر، ساوند اسیستنت، که شما میتونید برای هر کدوم از اپلیکیشن هاتون به صورت مجزا تعریف بکنید که میزان اون بلندی و کمی صدا چقدر باشه. مرسی که تا پایان همراه بودین. این ویدیو رو برای اون دوستاتون که گوشی سامسونگ دارن و گوشیشون رو هنوز آپدیت نکردن بفرستید که با آپدیت جدیدی که اومده بیشتر آشنا بشن. گوشی هم که دستم شاید براتون سوال بشه گلکسی A52. یادتون نره که ویدیو رو حتما لایک کنید و تا ویدیوی بعدی خدافظ.